با سلام و درود به شما در هر کجای دنیا که هستید. با 38مین آپوزیت در خدمت شما هستم. برنامه آپوزیت به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. هفته گذشته هفته شلوغ و پرخطر، پرخبری بود که به ترتیب زمان سعی میشه به تمام اون اخبار تا اونجایی که میشه رسیدگی بشه. ابتدا سخنان آقای روحانی در جمع ارتشیان به مناسبت روز ارتش بررسی میشه. بعد سخنان آقای روحانی در جمع پلیس ها. بعد از اون سخنان آقای بزرگ به مناسبت روز زن و مقایسه سخنان ایشون با سخنان اوشون، یعنی آقای روحانی در روز بعدش به همین مناسبت. بررسی و واکاوی حادثه بند 350 اوین در پنجشنبه گذشته از خبرهای دیگه‌ای که در این برنامه بهش میپردازیم. آقای روحانی در روز جمعه هفته گذشته یعنی 29 فروردین ماه به مناسبت روز ارتش در بین ارتشیان ظاهر شدند و قبل از اینکه اونا رژه خودشون رو آغاز کنن برای اونها سخنرانی کردند که اون سخنرانی حاوی سخنانی کلیدی بود. ارتش جمهوری اسلامی ایران همواره نشان داده است که به وصیت امام راحل عمل کرده است. که اون وصیت چی بود؟ که او فرمود نیروهای مسلح در کار سیاسی مداخله نکنند. پس امام راحل وصیت فرموده بودند که نیروهای مسلح چه سپاه چه ارتش در کارهای سیاسی دخالت نکنند و اونهایی که دخالت میکنند وصیت امام راحل یا بنیانگذار انقلاب رو زیر پا میگذارند، همونایی که به قول خودشون پاسداران انقلاب اسلامی هستند. ضمن اینکه نیروهای ارتش کاملا به مسائل سیاسی آگاهی دارند که باید داشته باشند، اما هرگز در دستبندی‌های سیاسی و در بازی‌های سیاسی مداخله نمی کنند. یعنی مثل نیروهای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی نیستند که در این بازی‌ها دخالت می کنند. ارتش هرگز از ملت و از دولت منتخب مردم سهم‌خواهی نکرده است. بله، خلاصه این تأکید آقای روحانی روی اینکه ارتش این کار رو نکرده است به این دلیله که اون یکی نیروهای مسلح یعنی سپاه این کار رو کرده است و مدام توسط عوامل خودش در مجلس و وزارتخونه‌ها و نهادهای مختلف این سهم رو مطالبه میکنه و حتی دولت رو تهدید به کودتا میکنه. اما آقای محمد علی یا عزیز جعفری فرمانده کل سپاه پاسداران انقلاب اسلامی 2-3 روز بعد از این سخنان آقای روحانی به این سخنان واکنش نشان دادند. همزمان با روز تصویب اساسنامه سپاه، فرمانده سپاه خبرنگار رو به دفترش دعوت کرد تا درباره عملکرد نهاد بگه. متوجه شدین؟ خود ایشون خبرنگارا رو به دفتر خودشون دعوت کردن و یک کنفرانس مطبوعاتی برای خودشون ترتیب دادن به خاطر روز تصویب اساسنامه سپاه. خب حالا چی گفتن؟ جعفری با اشاره به جعف‌سازی‌های رسانه‌های بیگانه درباره ورود سپاه به عرصه‌های سودمند اقتصادی گفت سپاه فقط در عرصه سازندگی ورود پیدا کرده نه اقتصادی و نگاه ما در این عرصه رقابت با بخش خارجی و رفاقت با بخش خصوصی در ساخت سدها، راه‌ها و پالایشگاه است. آهان، پس این اسکله‌های غیر مجاز که سپاه برای خودش درست کرده و از اون طریق خارج از نظام گمرکی واردات صادرات انجام میده و امتیازات خاص واردات صادرات انواع کالا که برای خودش داره و مصادره برخی از کارخونه ها و تولیدی ها به خاطر رفاقت با بخش خصوصی بوده. خلاصه این کنفرانس مطبوعاتی که آقای عزیز جعفری برای خودشون ترتیب داده بودن به طور کامل از صدا و سیمای ملی پخش نشد و ما متوجه نشدیم که دقیقاً ایشون اونجا چی گفتن. اما برای اینکه شما هم بیشتر با تفکرات ایشون آشنا بشین و دلیل این سهم‌خواهی رو بفهمید، توجه شما رو به این گفته‌های ایشون که قبلا گفتن جلب میکنم. دفاع از مرزهای کشور در مقابل هجوم دشمن خارجی وظیفه دوم ماه. وظیفه اصلی سپاه و اولیه سپاه دفاع از انقلاب اسلامی و دستاوردهای اون. آهان، یه عده آدم دور هم جمع شدن و با استفاده از ثروت و سرمایه‌های یه ملت و یه کشور یه نیروی نظامی برای خودشون ساختن
که وظیفه اصلی اون نیروی نظامی دفاع از مرزهای اون کشور نیست. وظیفه اصلیش دفاع از انقلابه، همون انقلابی که به وصیت‌نامه بنیانگذارش عمل نمی‌کنن. یه عده‌ای تو کشور موندن، حتی تو حاکمیت نفوذ کردن و شعار توقف انقلاب اسلامی رو سر دادن. گفتن اصلا ما دیگه انقلاب برای چی می‌خوام بکنیم؟ انقلاب سال 57 انجام شده، پیروز شده، نظام اسلامی مستقر شده، ما دیگه اصلا انقلاب نداریم. انقلاب اصلا برای چی باید باشه؟ ما فقط باید نظام و مردم خودمون رو اداره کنیم و نون و آب و دون مردم حل کنیم. بعد اون موقع این فقط تهیه نون و آب و دون مردم مغایر انقلاب بود. پس انقلاب دنبال چی بود؟ این مقابله با استکبار و ظلم و حمایت از محرومین و مستضعفین شعار اصلی انقلاب اسلامی و یک حکومت دینی اسلامیه. اینو میگفتن برای چی این کار انجام میشه؟ شعار اصلی انقلاب میگفتن متوقف و این دیگه این کارا، حالا شعار نه غزه نه لبنان جناب فدای ایران که میگفتن هم در واقع همین بخش دوره همین نگاه بود. بله، کلا ملت ایران انقلاب کردن تا خودشون هر روز فقیرتر شن، ولی به جاش پولاشونو بفرستن برای لبنان و فلسطین و سوریه تا اونجا از گروه‌های خشونت طلب حمایت بشه. گروه‌های صلح طلب نه. بقیه مسلمانان و مستضعفین جهان هم مثل مسلمانان اویغور چین و مسلمانان چچن روسیه مهم نیستن، چون این دفاع از اون مسلمانان و مستضعفین جهان به منافع ایران و ایرانیان ارجحه. سپاه پاسداران هم در سیاست دخالت میکنه تا این سیاست دفاع از مستضعفین جهان تغییر نکنه یه وقت، و سپاه هم به این بهونه بتونه هم اسکله غیر مجاز تأسیس کنه، هم سواپ نفتی کنه، هم با پولای نفت کلی حال کنه، هم وام بگیره پس نده و کلا سهم خواهی کنه. هم باید حق رو استنقاذ کنیم، هم باید وظیفه رو به خوبی انجام بدیم. اما آقای روحانی روز شنبه 30 فروردین ماه صبح زود به دیدار نیروهای انتظامی رفتن و در اونجا راجع به مفهوم امنیت و امر به معروف و نهی از منکر و قانون و اینجور چیزا صحبتایی کردند تا رسیدن به یک سری صحبت‌های کلیدی. همه از ذهنمون نره کشور مال مردم هست، هیچ تردید نکنیم در این. شرعاً، عرفاً، قانوناً کشور مال مردمه. یعنی اینکه بعضیا میگن این کشور متعلق به امام زمانه، این غیر شرعی و غیر عرفی و غیر قانونیه. این کشور متعلق به مردمه. تمام مقامات کشور بدون استثناء منتخب مردمن، مردم بهشون رأی میدن، با رأی مردم مشروعیت پیدا میکنن. تمام مقامات؟ مطمئنید؟ یا مستقیم یا غیر مستقیم. یعنی چی؟ یا طرف مستقیم از مردم رأی میگیره یا با یک درجه منتخبین مردم رو انتخاب میکنن. آها، یعنی مثلا مردم اعضای مجلس خبرگان رو تعیین میکنن، بعد اونا هم مثلا رهبر رو انتخاب میکنن. کشور مال مردم هست و همه ما باید بدونیم در هر مسئولیتی هستیم باید خودمون رو خادم مردم بدونیم. استثنایی نداره، در هر مسئولیتی حتی ایشون خادم مردم هستن و باید خودشون رو خادم ملت بدونن. سید ما، مولای ما، دعا کن برای ما. صاحب ما تویی، صاحب این کشور تویی، صاحب این انقلاب تویی. بله، آقای بزرگ که خودشون رو به نمایندگی از سیدشون صاحب این کشور و ملت میدونن، نه خادمشون، در همون روز شنبه به مناسبت روز زن برای بانوان سخنرانی کردند. آقای بزرگ در این سخنرانی ابتدا به دلایل اهمیت حضور بانوان در جامعه اشاره فرمودند و قبل از اینکه به راهکارهای خودشون برای چگونگی حضور بانوان در جامعه و چگونگی مطالبه حقوقشون اشاره کنند، روی یک موضوعی خیلی تأکید داشتند. باید ذهنمون رو از حرفهای کلیشه‌ای فراورده غربی ها به کلی خالی کنیم. چرا باید ذهنمون رو خالی کنیم؟ غربی ها نسبت به مسئله زن بد فهمیدند، بد عمل کردند
و همان فهم بد و غلط و عمل گمراه کننده و مهلک خودشون رو به صورت سکه رایج در دنیا مطرح کردن. یعنی شما اگه تونستین تو یه جمله اینقدر بد و غلط رو به کار ببرین، من بهتون یه جایزه میدم. حالا چرا غربی ها بد فهمیدند و غلط عمل کردند؟ اولا این تفکرات آنها تفکراتی است مبتنی بر معرفت شناسی مادی غیر الهی. معرفت شناسی مادی غیر الهی. خب اینو که ما نمیفهمیم چیه. دوم چی؟ دوم این که در رویکرد غربی به مسئله زن، همچنانی که در تاریخ انقلاب صنعتی انسان به روشنی میبینه، یک نگاه کاسبگرانه و مادی و اقتصادی دخالت داشته است. نگاه کاسبگرانه و مادی. اینم درست نفهمیدم. فقط با اولی در کلمه مادی مشترک بود. خب اینا دقیقاً یعنی چی؟ در نگاه غربی زن وسیله‌ای برای اطفاء شهوت است. بعد اون موقع در اون جوامعی که برای زن سن ازدواج رو 9 سالگی قرار میدن و به این بهونه به بچه‌های 9 ساله تجاوز میکنن، زن رو وسیله‌ای برای اطفاء شهوت نمیدونن. اون آدمایی که موی زن یا دستش یا گردنش تحریکشون میکنه، نگاه شهوت انگیز به زن ندارن. اساساً این نگاه حاکم است. هرچه در محیط اجتماعی، هرچه زن پوشش کمتری داشته باشه، این مطلوب تره. در مورد مرد این حرفو نمیزنن. در اینجا هم هرچی پوشش بیشتری داشته باشه مطلوب تره. اما جهت اطلاعتون عرض کنم که در غرب زنها اصولا در انتخاب نوع پوشششون آزادن. یعنی هم میتونن دامن بپوشن، هم شلوار. زوری هم در کار نیست. اما در ایران پوشیدن لباسی که حتی ساق پای خانوم ها در اون معلوم باشه یا معلوم شدن بالاتر از مچ دست جرم قانونن. یعنی یه سری آدم مریض هستن که میگن این ما رو تحریک میکنه و به جای اینکه خودشونو درمان کنن زنها رو میپوشونن و این یعنی تجاوز به آزادی حق انتخاب پوشش که کاملا شخصیه. اگر میخواهیم نگاه ما نسبت به مسئله زن نگاه سالم و منطقی و دقیقی باشه، شرط اولش اینه که از این حرفایی که غربی ها در مورد زن میزنن، در مورد اشتغال، در مورد مدیریت، در مورد نمیدونم برابری جنسی، ذهنمون رو از اینا باید به کلی تخلیه کن. ای بابا باشه آقا جون، اصلا ما ذهنمون رو از گفته های غربی ها راجع به زنها خالی میکنیم. حالا شما بیا به ما بگو راهکار شما چیه؟ یکی از بزرگترین خطاهای تفکر غربی در مورد مسئله زن همین عنوان برابری جنسی است. آقای بزرگ گیر دادن به غربی‌ها. برابری جنسی خطاست؟ یعنی زن و مرد با هم برابر نیستند؟ بعد اون موقع تکلیف عدالت چی میشه؟ عدالت یک حق است. برابری گاهی حق است، گاهی باطل است. برابری گاهی باطل است؟ من تا الان فکر میکردم که برابری جزء لاینفک عدالت است. بعد اون موقع بر اساس چه منطقی این برابری باطل است؟ چرا باید انسانی را که از لحاظ ساخت طبیعی، چه از لحاظ جسمی چه از لحاظ عاطفی، برای یک منطقه ویژه‌ای از زندگی بشر ساخته شده، او رو از اون منطقه ویژه جدا کنیم به منطقه ویژه دیگری که برای یک ساخت دیگر، برای یک ترکیب دیگری آماده کرده خدای متعال، به اونجا بکشونیم؟ چرا ما باید به این حرفای مالی خولیایی گوش بدیم و تفسیرش کنیم؟ چرا؟ بگذاریم. میشه لطفاً بفرمایید که اون منطقه ویژه از زندگی بشری که از نظر شما خداوند زنها رو برای اون منطقه آفریده چه منطقه‌ایه؟ نگاه کنید ببینید تو خانواده ها عوامل سلب آرامش و سکینه روحی زن چیاست؟ زنی که مورد تحقیر قرار بگیره، مورد اهانت قرار بگیره، مورد فشار کار قرار بگیره، این نمیتونه کدبانو باشه، این نمیتونه مدیر خانواده باشه. اهان، پس مشکل شما اینه.
اون منطقه ویژه از زندگی بشری خونه است. یعنی زن نباید از خونه بیاد بره بیرون سر کار، چون اونجا تحقیر میشه و به وظیفه اصلی خودش که کدبانو بودنه نمیرسه. بشنوید از سخنان آقای روحانی در همین زمینه یک روز بعد. درست است که هیچ وظیفه و رسالتی را بالاتر از تربیت فرزندان و انسانها نمیتوانیم قرار دهیم، اما آیا تربیت فرزندان و رسیدگی به امور خانه و رئیس خانه بودن سیدت و بیتها با حضور در جامعه و رسالت‌های اجتماعی و فرهنگی و اقتصادی در تضاد است؟ والا از نظر ما که نه، ولی از نظر بعضیا که با هم جلوتر شنیدیم بله در تضاد است. یعنی ایشون 45 دقیقه روزه خوندن که بگن در تضاد است. زنان باید دارای فرصت برابر، مسئولیت برابر و حقوق اجتماعی برابر باشند. بله باید باشند، ولی آقای بزرگ چند دقیقه پیش میگفتن که بعضی از این برابری ها باطله. نکنی شما هم داری از غربی ها الگو میگیری؟ ما نیازی نداریم برای بانوانمان و راه آینده اونها از غرب تبعیت کنیم یا از اونها الگو بگیریم. نمیگیری؟ پس این حرفا رو بر چه مبنایی میفرمایین؟ مرد با ایمان، زن با ایمان، زنی که استقامت میکند، مردی که استقامت میکند، عبادتش، قنوتش، اطاعتش، خشوعش، همه را قرآن در کنار یکدیگر قرار میدهد. پس اونهایی که از آزادی زن به معنای مشروع اسلامیش و از حضور زن و از تعالی زن میترسند و یا ایده و اعتقادی دارند، لطفاً این اعتقاد غلط را پای دین و اسلام و قرآن ننویسند. پس شما اینا رو تو قرآن خوندی؟ اونایی هم که میگن منطقه ویژه زن خونه و خانواده است و این چیزا رو پای قرآن مینویسن از خودشون در میارن. من هم به وصف یک حقوقدان و هم به وصف رئیس دستگاه اجرایی کشور اعتراف میکنم که هنوز کاستی‌های فراوانی در زمینه احقاق حقوق زنان و عدالت جنسیتی در این کشور وجود دارد. آیرانی ما هم امیدواریم که بالاخره بعد از 35 سال شما جلوی این کاستی ها رو بگیری. البته آقای روحانی در ابتدای این سخنرانی یه صحبتایی راجع به نقش امام راحل و انقلاب اسلامی در احیای حقوق زنان در ایران فرمودند که هممون میدونیم که امام راحل و انقلاب اسلامی چه بلایی بر سر آزادی زنان در ایران آورد و دیگه وارد اون بحث نمیشیم. اما موضوع بعدی که بهش میپردازیم مسئله حمله به بند 350 زندان اوینه. این مسئله حاوی چند نکته است. نکته اول این که اصلا زندانی بودن این افراد با اتهامات واهی مثل اقدام علیه امنیت ملی و تهدید علیه نظام و اینا غیر قانونی بوده و هست. این اتهامات هیچ سر و تهی ندارن و اصولاً به هر کسی در هر جایی میشه این اتهامات رو وارد کرد. اکثر این افرادی که این اتهامات بهشون وارد شده تشکیل شدن از وکلا، دانشجویان، فعالین کارگری و روزنامه‌نگارا. نکته دوم حمله و ضرب و شتم یک عده انسان بی‌دفاع به بهانه بازرسی از اتاقاشونه که در هر شرایطی محکومه. اسلام جلو شهوات را میگیره. اسلام نمیگذارد که لخت برن توی این دریاها شنا کنن، پوستشون رو میکنن. با زنها لخت برن اونجا، بعد زنها لخت میان تو شهرها، کارهایی که زمان طاغوت میشد. همچه کاری اگر بشد پوستشون رو مردم میکنن. امروز اگر یک هم چیزی بشد اینها را ما خواهیم تکلیفشون را معین کرد.
و نکته سوم گزارشی بود که از صدا و سیمای ملی نظام مقدس پخش شد. به سراغ رئیس سازمان زندانهای کشور رفتیم که خبرهای مهم وی از درون بند 350 علت جفسازی‌ها و عصبانیت‌ها را بیش از پیش برای ما روشن می‌کند. میدونید کی رفت به سراغ رئیس سازمان زندانها؟ این آقا که خبرنگاری از سر و کلش میبره، هیچ شباهتی هم به سربازان تازه‌کار گمنام امام نداره و با سوالهای خودش این آقای اسماعیلی رو اساساً غافلگیر کرد. این تصاویر مستند از روز پنجشنبه 28 فروردین و بازرسی از بند 350 اوین است. طبق آیین‌نامه بازرسی‌های معمول باید صورت گیرد و زندانیان باید اتاقها را ترک کنند. اما تعدادی از ساکنان دو اتاق علیرغم تاکیدات و درخواست‌های مکرر مسئولین از این عمل سر باز می‌زنند. به دنبال این تمرد توسط تعدادی از زندانیان، ماموران در راستای اجرای قانون در کمال آرامش این افراد را به خارج از اتاق جابجا می‌کنند. در مورد این تصاویر مستند دو تا سوال پیش میاد. یکی این که این مأمورین چرا دارن یواشکی فیلم برداری میکنن و از فیلم‌های دوربین‌های مداربسته موجود در زندان استفاده نشده که قشنگ همه چی معلوم بشه. نکته دوم این که این مأمورین در کمال آرامش رفتار کردن. تجربه ما از برخورد این دسته از مأمورین با مردم عادی در بیرون زندان‌ها یه چیز دیگه است. یا اول فصل هستن بین نیست. خب این از برخورد مأمورین. اما واکنش آقای اسماعیلی رئیس سازمان زندانها که 2 روز بعد از پخش این گزارش عزل شد یا ارتقا یافت به ادعای لباس شخصی بودن مأمورین. از رؤسای اندرزگاه‌هامون، از مأمورین بازرسیمون، از اینها استفاده کردیم و البته ما عموم پرسنل ما لباس شخصی دارن، لباس بجز یگانمون که مأمور حفاظت فیزیکی و مأمور اعزام و بدرقه است کسی لباس فرم نداره. اصلا حرف اولی که زدن گفتن آقا لباس شخصی ها اومدن. البته بر اساس تحقیقات عموم پرسنل زندان اوین لباس شخصی نیستن و لباس فرم دارن مگر بخش اداری و یا بازجویان زندان اوین که همه از برادران گمنام امام هستند. اما جریان سازی، موج سواری و تحریک خانواده های زندانیان بند 350 هم نکاتی قابل تأمل دارد. دوربین مداربسته سالن انتظار ملاقات زندان اوین تصاویر 2 نفر از عناصر و فعالین فتنه 88 را به تصویر کشیده است که اگرچه با زندانیان نسبتی ندارند ولی در این مکان مشغول به بازی گرفتن احساسات خانواده ها برای برهم زدن نظم این سالن هستند. آهان همین فیلم‌های دوربینای مداربسته رو میگفتم ها. همینایی که فیلم آقای نوریزاده گرفتن تو سالن ملاقات. به هر حال شما که می‌خواید مردم رو از ابهام در بیارین، فیلم همین دوربینای مداربسته رو در بند 350 اوین بیاریم به مردم نشون بدین در اون روز تا مردم حسابی از ابهام در بیان. بعدش هم شما گرفتین مردم رو کتک زدین و خانواده‌هاشون رو ناراحت کردین. بعد این 2 نفر دارن مردم رو تحریک میکنن. غیر منطقی یعنی زورگو، یعنی حرف بی خود بزن. مطالب بیشتری برای برنامه این هفته براتون آماده کرده بودم که متاسفانه به دلیل ضیق وقت به همین بسنده میکنم. امیدوارم از تماشای این برنامه راضی بوده باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. اگر این برنامه را مفید یافتید، به قول آقای قرائتی چه؟ در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جداً کوشا باشید. اگر هم تمایل به حمایت غیر معنوی از برنامه داشتین، میتونید از طریق همین صفحه فیسبوک با من یا تلویزیون اندیشه تماس بگیرین تا تبلیغاتتون در خلال برنامه که داره از تلویزیون اندیشه پخش بشه. با تشکر از همه شما و تلویزیون اندیشه تا دیداری دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و شب و روزتان خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.